داستان از شاهنامه ابوالقاسم فردوسی، گفتار اندر ستایش خرد. کنون ای خردمند وصف خرد، بدین جایگه گفتن اندر خورد. خرد بهتر از هرچی ایزد داد، ستایش خرد را به از راه داد. خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دست گیرد به هر دو سرای. از او شادمانی از اویت غم است، از اویت فزونی از اویت کم است. خرد تیره و مرد روشن روان، نباشد همه شادمان یک زمان. چی گفت آن هنرمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی که خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. هشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه داند ورا. از اوی به هر دو سرای ارجمند، گسسته خرد پای دارد به بند. خرد چشم جان است چون بنگری، تو بی چشم شادان جهان نسپری. نخست آفرینیش خرد را شناس، نگهبان جان است و آن سپاس. سپاس تو گوش است و چشم و زبان، کز اینت رسد نیک و بد بیگمان. خرد را و جان را کی آرد ستود، وگر من ستایم کی آرد شنود. حکیما چو کس نیست گفتن چه سود، از این پس بگو کافرینش چی بود. تویی کرده ای کیرگاری جهان، شناسی همه آشکار و نهان. همیشه خرد را تو دستور دار، بد و جانت از ناسزا دور دار. به گفتار دانندگان راه جوی، به گیتی بپوی و به هر کس بگوی. ز هر دانشی چون سخن بشنوی، از آموختن یک زمان نغنوی. چو دیدار یابی به شاخ سخن، بدانی که دانش نیاید به بن. سلام.